Murat Onalmış, Birce Akalay, Salan Soyder, Arman Okay, Görkem Kambolat Arsalan, Levent Yilmaz, Ayşegül Günay, Salma Kutlu, Olvi Alıca Kaptan, İpek Erdem, Yilmaz Calayir, Parvin Onalp, Kıvanç Kilinç, Ferdos Budol, Arhan Duran, Oğur Aslan, Tora Kaftancıoğlu ve Eşil Yücesoy. Müzik Aytekin Ateş. نویسندگان فیلمنامه ایلم جان پولات و سما ارگنکون. تهیه کننده شکرو افشار. شمیم عشق. بی خبر رفتی و تلفنت هم جواب ندادی. برای همین اومدم اینجا. قهوه خریده بودم داشتم می اومدم پیشت، ولی داشتی با هوا حرف می زدی. نخواستم مزاحمت بشم. یوسف، راستش من فکرامو کردم. به نظرم تو باید یه راهی پیدا کنی با هوا آشتی کنی. شایدم این کار به نفع دوتاتون باشه. نگرانت شده بود، اومده بود کنارت باشه. الان به این چیزا فکر نکن، چون منم نمیخوام بهشون فکر کنم. ولی یوسف، الان عصبانی. وقتی آروم شدی چی؟ باده. من میدونم چی میخوام. راه ما از هم جدا شده دیگه. هر دفعه حوا رو میبینم کاراش یادم میاد. واسه همین میخوام فراموشش کنم. واسه گفتن این حرفا نیومدم اینجا. بهتره تو کوچه حرف نزنیم. شب شام با هم میریم بیرون. نه نمیشه. یعنی تو خیلی خسته ای. به نظرم امروزو خوب استراحت کن. موقع شام استراحت میکنم. شب میام دنبالت. باشه. بفرمایید باده خانم. تو شرکتی بابا؟ بله. چرا سوال میکنی؟ میخوام در مورد یه موضوع مهم صحبت کنم. دارم میام. خیلی خوب، بیا. اون تو رویه آشتی کردنه، این یکی دنبال مقدمات عروسی. حالا بیا درستش کن سلطان خانم. ارزششو نداره خودتو بندازی تو خطر. اگه بفهم زمین و زمانو به هم میدوزه، اون موقع این وسط پای تو گیره سلطان خانم. خدای خودت کمکم کن. بله. روز بخیر. شما هوا خانومی؟ بفرمایید خودمم. سلام هوا خانوم. من اسمت هستم، از دفتر ازدواج تماس میگیرم. حالتون خوبه؟ ممنون، خوبم. شما خوبین؟ با یوسف خان تماس میگیرم ولی جواب نمیدن. قرار بود محل ازدواج رو بهم خبر بدن. اگه میشه شما در این مورد راهنمایی کنین. مکان عروسی مشخص شده، فرصت زیادی نمونده. باید کارهای لازم رو انجام بدیم که برای اون روز آماده باشیم. اینطور نیست؟ دقیقاً حق با شماست، اما ما مجبور شدیم تاریخ عروسی رو عوض کنیم. جدا؟ خبر نداشتم. حق داریم، چون مادر شوهرم یه دفعه مریض شدن، فرصت نکردیم بهتون خبر بدیم. برای همینم تاریخ عروسی رو تغییر دادیم. انشاءالله خوب میشه. پس هر وقت تاریخ عروسی مشخص شد تشریف بیارین دوباره با هم صحبت کنیم.
بله حتما اسمت خان، ممنون. به یوسف خان سلام برسونید. بزرگیتونو میرسونن، ممنون. روز بخیر. روز بخیر. بله داداش. چه خبر پسر؟ خبری نیست، مثل همیشه. تو چه خبر؟ اصلا حالم خوب نیست، خیلی بی‌حوصله‌ام. حالا منم مثل تو هم. نظرت چیه؟ بریم بشینیم یه جایی دوتا پیک بزنیم. خیلی خوب، تو برو پاتوق همیشگی سفارش بده، منم میام اونجا. خوش اومدی بادی خانم. بفرما بشین. بذار زنگ بزنم یه قهوه خوشمزه بیارن، با هم یه قهوه میخوریم. ممنونم، چیزی نمیخورم. دوباره اومدی آتیش تو خالی کنی؟ آره اومدی مثل همیشه پشت سر هم حرفاتو بگی و بری؟ همینطوره، رابطمون اینطوری شده دیگه، همش به پر و پای هم دیگه میپیچیم. باشه خب پس حرفو کش ندیم. به حرفایی که درباره یوسف زدم فکر کردی و تصمیم گرفتی؟ نه بابا، میخوام حرفی که زدم و عملی کنم. امشب با مامان میریم استانبول. ای داده بیداد، یعنی زن منو میبری؟ منم نمیخواستم اینطوری بشه. اگه بخوام اینجا بمونم باید به شرطی که تو گذاشتی عمل کنم. منم نمیتونم این کارو بکنم، مادرمو نمیتونم تنها بذارم، راه دیگه ای نمونده. داری زیاده روی میکنی خانم کوچولو. بدون اجازه من نمیتونی زنمو جایی ببری. بیشتر کشش نگیم. شب خونه ای، اگه خواستیم برای خدافزی بیایم. شبتون بخیر. سلام دخترم، خوش اومدی. راستش میخوام خونه رو خالی کنم. چرا؟ مگه جایش ایراد داره؟ اگه مشکلی هست برطرفش میکنی. نه خونه مشکلی نداره، باید اینطوری میشد دیگه. میدونی که تو املاکیا پولی که گرفته شده پس داده نمیشه. میخوای یکی دیگه پیدا کنم؟ اصلا نمیخوام پولشو پس بگیرم، اومدم که کلیدا رو بدم. آخه اینطوری دل من راضی نمیشه. برات یه خونه دیگه پیدا میکنم. ببین یه سری خونه دیگه هم هست، خیلی قشنگن. یه دونش هم هست مثل قصر میمونه، خیلی خوبه. من دارم میرم استانبول رمزی خان، به خونه احتیاجی ندارم. جدی؟ آخه چرا؟ شما به کارتون برسین. اینا هم هر روزی یه سازی میزنن. شبتون بخیر. خوش اومدی پسر. باده آماده است؟ باده هنوز نیومده. این وسایل مال کیه خیره؟ خب داریم میریم استانبول. نکنه تو نمیدونستی؟ وقتی شنیدم از یوسف جدا شده با خودم گفتم این سری مال خودمه، چرا دروغ بگم. با دست گل شیرنی بلند شدم رفتم در خونش. خب بعد چرا بهم نگفته بودی؟ چی رو به تو بگم داداش؟ این که چطوری دلم شکست، این که چطوری هوا به هم ریخت. دم در دیدمش، همینجوری تو چشاش نگاه کردم.
اونم تو چشم نگاه کرد گفت من و تو نمیتونیم. من عاشق یوسفم، عشق نمیذاره من با کس دیگه ای باشم و از این مزخرفات. امروزم تو پارک دیدمش، همینجوری داشت گریه میکرد. داغون شدم داداش، نمیدونم به درد خودم بسوزم یا به گریه‌ای که واسه یوسف میکرد. چقدر برای یوسف مهمه، مثل آب خوردن هوا رو فراموش کرد. چون داریم میریم همه چی رو جمع کردیم. چرا یه دفعه همچین تصمیمی گرفت؟ والا چیزی نگفت، ولی به نظرم جلال خان تو این کار نقش داره. چی کار میکنه آیش خانم؟ دارم شام آماده میکنم سزر خانم. نمیخواد، تو برو وسایل رو جمع کن، من با پسرم شام آماده میکنم. برو. چشم. کاش زحمت نمیکشیدین. چه زحمتی پسرم، دلت برای دستپخت مادرت تنگ شده؟ بیا به هم کمک کن، اون گوجه رو به شور بده به من. بدجوری عاشق این دختره شدم جانیت. من از اولش میدونستم، همون لحظه اول دیدم گفتم کار تمومه. کار تموم نیست داداش، تا با یوسف حرف نزنم کار تموم نیست. دیروز میخواستم باهاش حرف بزنم، زنم و حالش بد شد، تمام شب تو بیمارستان بودیم. امروز همش میخواستم باهاش حرف بزنم ولی فرصت نشد. دیگه نباید دست کنم، باید جلوشو بگیرم و باهاش حرف بزنم. چرا باید جلوشو بگیری؟ من که نفهمیدم. تو کل زندگیم همیشه یوسف سد راهم بوده. هرچی که میخواستم، تصمیم به هر کاری که میگرفتم اون جلومو میگرفت. انگار اون شاهزاده هانجی اغلوها بود و منم که برده. تو کل زندگی همیشه بدبختی مال من بوده، اونم همیشه تو ناز و نعمت بوده. هرچی میخواست همون میشد. آتیششو خاموش میکردن، خوشحالش میکردن. الانم خیلی دور و ور باده میپلکه. میترسم اونو ازم بگیره داداش، میترسم. همه ترسم از اینه که ناراحتی هوا رو با باده فراموش کنه. اجازه نده داداش، جلوشو بگیر، باهاش حرف بزن. اگه مثل آدم حالیش نشد به زور حالیش کن. برو سر راهش، بهش اینو بگو من اول عاشقش بودم. مثل یه مرد از عشق دفاع کن مهمت، وگرنه کار زاره. اومدی برای خداحافظی؟ هیچ کس هیچ جا نمیره. بابا جدا حال حوصله دعوا رو ندارم. خودتو خسته نکن، نمیذارم مادرت از این در بره بیرون. تو باعث شدی این تصمیمو بگیرم. اگه میخوای آروم خداحافظی کنی بفرما، ولی اگه میخوای دعوا رو بندازی نیا. مامانم کجاست؟ آشپزخونه داره شام درست میکنه. سزر؟ جدی داره شام درست میکنه؟ البته تنها نیست. دهنتو باز کن. اوه
نوشی جونت. دستتون درد نکنه، خوشمزه است. خیلی وقت بود که غذا نپخته بودم ولی هنوز آشپزی یادم نرفته. تو سالادو ببر سر میز، باده الان میاد، بعد همه با هم بالاخره اومدن. شب بخیر. تو اینجا چی کار میکنی؟ پسرم به من کمک کرد، با هم غذا درست کردیم. بیا جلال جان، این نونا رو ببر سر میز. قبلا به تو چی گفته بودم؟ تو این خونه چی کار میکنی؟ اومدم با باده حرف بزنم. حرفی واسه گفتن نیست. شرطمو بهت گفتم، قبول نکردی که باده تصمیم گرفته بره استانبول. برای همین اومدم اینجا. من بهش پیشنهاد ازدواج دادم. اومده بودم جواب بگیرم. فهمیدم که داره میره استانبول. یعنی چی؟ تو به باده پیشنهاد ازدواج دادی؟ ولی اون قبول نکرد، داره؟ در واقع حق داره قبول نکنه، چون یه دفعه گفتم باده جا خورده. اگه بتونم قانعش کنم از رفتنم منصرفش میکنم. تو به خاطر علاقت بهش پیشنهاد ازدواج دادی یا به خاطر خواسته من؟ این موضوع ربطی به خواسته شما نداره. خودم خواستم این کارو بکنم. خوش اومدی. چه خوش اومدنی. انقدر باده کردی و همه چی رو به هم ریختی و خودتو هلاک کردی بس نبود؟ با این کارات از چش یوسف هم افتادی. چی شد؟ چرا مگه باده چش شده؟ دیگه چی میخواستی بشه؟ باده نه یوسف براش مهمه نه کس دیگه. امروز اومد کلیدا رو داد و داره میره استانبول، اسباب کشی میکنه اونجا. فقط این وسط تو احمق بیلیاقت شوهر پولدار تو از دست دادی. دیگه در این مورد حرف نزن رمزی. برو بشین دخترم. بشقاباتونو بدین تا براتون غذا بکشم. خیلی وقت بود آشپزی نکرده بودم. ما امشب داریم میریم استانبول. میدونم عایشه خانم گفت. یوسف هم برای کمک کردن به ما اومده. نه، اومدم منصرفت کنم. پسر قشنگم بشقابتو بده، میخوام برات غذا بکشم.
دختر مگه نمیدونی تو بیمارستانم؟ برای چی زنگ میزنی؟ خبره خوبی دارم خاله، مژده بده. خیره. 2 دقیقه پیش با بابام حرف زدم. باده وسایلش رو جمع کرده داره میره استانبول. خاله تموم شد، خیالم راحت شد. یعنی چی؟ باور کن بابام خودش گفت دختره داره میره. من حس کرده بودم و من میدونستم. حالا میبینی یوسف منو میبخشه. گوش کن حوا، خیلی امیدوار نشو، بعدن یه جور دیگه میشه قصه میخوری ها. من واقعا نمیفهمم تو چرا انقدر نفوذ بد میزنی. ای داده بیداد. خب من که الانو نگفتم که، گفتم بعدن. ولی یوسف منو میبخشه. حالا میبینی. انشالله همینطوری که میگی میشه. ببین منو، الان همه رفتن خونه، من موندم پیش حمیت خانم. بعدن حرف میزنیم باشه؟ خیلی خوب باشه. خداحافظ. راکی میخورین؟ بله. شما هم میخورین آقا جلال؟ منو ببخشید، شما بفرمایید. خوب کاری میکنی. داریم دوره هم حرف میزنی. هر چی تو بگی خانومم. حداقل تو منو همراهی کن. باشه. جلال بازم میخوای؟ مگه میشه نخوام؟ خوشمزه ترین غذای دنیاست. تو مزرعه که بودیم مرتب این غذا رو میپخت. اون موقع اسبای اصیل داشتم. باده که برای درس خوندن رفت خارج، منم به خاطر گسترش کار دیگه نتونستم به اسبا برسم. همشونو فروختم. انگار اسبا رو خیلی دوست دارین. بله. زیاد. سوارکاری رو بابام بهم یاد داد. پس یه روز همه با هم دیگه میریم مزرعه ما. نظرتون چیه؟ خیلی خوب میشه. خیلی وقت سوارکاری نکردم. مگه کار فرصت میده بادم؟ خوب میشه. باشه. پس یه روزو مشخص کنیم. منم کارامو ردیف میکنم. باشه. بخور پسرم، تمومش نکردی؟ خوشت نیومد از غذا؟ دستتون درد نکنه، خیلی خوشمزه است. غرق صحبت شدیم یادم رفت. بیا عزیزم، یک کمم ترشی بخور. آیشه درست کرده، خیلی خوشمزه است. ممنون. نوشی جان. به سلامتی. نخوابیدی عزیزم؟ خوابم نمیبره. با خالت که حرف میزدی شنیدم. مامان، تو رو خدا از دستم عصبانی نشو. میدونم عصبانی، میدونم وقتی قصه میخورم ناراحت میشی، برای همینم با هم حرف میزنی و نصیحتم میکنی. اما این کارو نکن. درس عبرت گرفتم مامان. باور کن. بذار یوسف منو ببخشه، بیاد دنبالم. دیگه هیچ کدومتون رو ناامید نمی کنم. دوباره همون دختری میشم که بهش افتخار میکردی. حداقل تو منو باور کن. تو رو خدا. درست 10 روز جلوی درشون همینطوری وایسادم. حتی یه نگاه به نمی‌کرد تا اینکه یه روز بارون گرفت. چه بارونی! خیس آب شده بودم. وقتی دید خیس آب شدم دلش برام سوخت، وگرنه
با هم آشنا نمی شدیم، ازدواج نمی کردیم. پس چه خوب که بارون گرفت. وقت داروهامه. من میارم مامان جون. تو زحمت نکش. امشب من میخوام خانوممو همراهی کنم. بیا. نذار از هم دیگه جداشیم باده. حداقل یه شانس بده امتحان کنیم. ببین میخوای بری استانبول، من خیلی ناراحتم. میدونی که صبح راجع به چی حرف زدیم؟ همون زندگی جدید. این کارو نکن. یوسف، گفته بودم که شام بریم بیرون. میخواستم اون موقع اینو بهت بدم، ولی اینجا خیلی هم بهتره. اگه تو بخوای از پسش برمیاییم. یه حس درونی بهم میگه حق با توه یوسف. تو امشب معجزه‌ای که سالها منتظرش بودم و به واقعیت تبدیل کردی. ما رو دور یه سفره جمع کردی. منم باورت کردم. به نظر منم یوسف ما به درد هم میخوریم. پشیمون نمیشی. مامان، بابا، بگو دختر خوشگلم. من و یوسف تصمیم گرفتیم با هم ازدواج کنیم. خب شما که زن و شوهر هستی. خب دوباره ازدواج میکنن خانم. دوباره ازدواج میکنن. چشمات همیشه همینطور بخنده دختر خوشگلم. هممون یه سری ناراحتی ها رو پشت سر گذاشتیم، ولی همش گذشت. الان دخترمو به تو امانت میدم. اونو باید رو چشمات بذاری. از اعتمادتون پشیمون نمیشین. امشب خیلی خوشحالمون کردی. به امید خدا همیشه همینطور خوشحال باشین. انشالله. خواسته منم همینه. احتمالاً از بیمارستان. ببخشید. چونه؟ چه خبر مهمت؟ خبرها پیش توه پسرم. دوباره فراری شدی.
مگه بیمارستان نیستی؟ نوبتمو دادم به خاله سلطان. مهمت مشروب خوردی؟ ولم کن یوسف، انگار کار داری. بازم منو کاشتی. خیلی خوب باشه، تو خونه منتظرم باش، یکم دیگه برمیگردم. منم برات یه خبرایی دارم. جدا؟ من کنجکاو شدم ببینم چی میخوایی بگی. باشه. بیا ببینمت پسرمو. به بابا سلام برسون یوسف. مادرت بیمارستانه، از طرف محالش رو بپرس. چشم، خیلی ممنون. کی مریضه؟ وقتی خسته میشه اون حالتها برمیگرده بهش. بیا خانمم، من میخوابونمت. بیا. بابت همه چی ممنون. شب خیلی خوبی بود. ممنونم. به کمک تو یوسف. بعداً میبینمت. مهمت، شب بخیر. تو مگه خونه نبودی؟ داشتم میرفتم، دیدم ماشینت اینجاست، گفتم بیام دنبالت. میخواین بیرون حرف بزنیم، یکم هم هوا بخوریم؟ باشه، بیا پسرم. ولم کن. پسر واسه چی اینقدر خوردی؟ خب یوسف، خبری که میخواستی بدی چی بود؟ حالا بعداً حرف میزنیم. بیا یوسف، الان حرف بزنیم. ما داریم ازدواج میکنیم. مهمت، مهمتی کم زیادی خورده، بعداً حرف بزنیم. مهمت، میرم ماشین رو بیارم، باید بریم. میبینمت. شب بخیر. شب بخیر. مهمت، چی کار داری میکنی؟ جا خوردی، میدونم. من یوسف و مقصر ندون باشه. من خواستم. به هر حال این انتخاب منه. من خواستم ازدواج کنی. انتخاب توه؟ هیچ کس به اندازه من نمیتونه خوشبختت کنه باده.
تو خوشبخت نمیشی. تو با یوسف خوشبخت نمیشی. مهمت چت شده؟ چرا حرف نمیزنی؟ چرا اینطوری شدی؟ اشتباه کردی یوسف. چه اشتباهی کردم مهمت؟ این بار دلت غلط نوشته. استغفرالله. پسر این چه حرفیه؟ چرا اینطوری حرف میزنی؟ به خاطر اینکه هوا رو اذیت کنی این کارو کردی. ولی تا وقتی هوا رو دوست داری نمیشه. شاید حق با تو باشه، شاید اشتباه میکنم، نمیدونم آخرش چی میشه. اونم اگه نخواد با هم ازدواج نمیکنه. ببین درد من واسه خودم بسه مهمه، تو اینطوری نکن. این کارو نکن. بیا بریم تو یکم بخواب. بیا. من اگه تمام عمرم بخوابم از دردم کم نمیشه یوسف. تو برو بخواب، من میخوام یکم هوا بخورم.
بازم کار خودتو کردی. عشقمو ازم گرفتی. فکر کردی میذارم جون سالم بده ببری؟